به نام خداوند بخشاینده و مهربان. سلام بر همه بیننده های عزیز تلویزیون طلوع و دوستداران خاص برنامه مهمانیار. با امیدی که همتان دارای صحت کامل باشین، باز هم بسیار خوشحال هستم از اینکه ما مجیب رحمان عارض مهمان خانه های شما و مهمان یار هستم. دوستا، ای بار یار ما و شما بانو گلمکیشا قیاسی، بازیگر با تجربه و سابقه کار تئاتر، عضو بورد پلیسی وزارت اطلاعات و فرهنگ و آرایشگر موفق هستند که بسیار خوشحال هستیم از اینکه در کنار اینا هستیم و سلام های نعمت هم برشان تقدیم میکنیم. سلام نعمت جان، تشکر. مجیب جانگل، یک جهان تشکر از آمدنت. من بسیار زیاد خوشحال هستم برای اینکه راستی واقعا مردم بسیار خودت دوست داره، ما همه دوست داریم، خصوصا هنرمند هنرمند بسیار دوست داره و ما خوش آمدید میگم شما رو به خانه خود و همچنان سلام به همه بیننده های عزیز تلویزیون طلوع. قربانتان صاحب، تشکر خانم گلمکیشا. اما نام خدا، شما سی وظیفه دارین، مردم در یک دست دو تربوزه گرفتن نمیتونه، شما سی تربوزه گرفتین. والله قربان، شکر شکر که یک انرژی دارم کار کردم میتونه و ما یقین دارم که اگر یک مسلک دیگه یا یک وظیفه دیگه رو بدوش ما پرتن که نیخ خدا نکنه، برای که به حساب خانم از خانه رو حساب نکردیم که هم آشپز هستم هم به حساب پاکوری و اینا. با خانم گلمکیشا قیاسی آمدیم به سالون زیباییشان و دوستا اینجا هر قسم فرمایش شما پذیرفته میشه، از قبیل قیچی، مو، شکل، آیلایت. بله بله، آیلایت با زرورق، آیلایت با کلا، بلو درای، تونی، قیچی، شکل. بسیار زیاد تجربه هم دارن در مهمان نوازی. خودت تسلی میدی، یعنی فکر میکنی که امکان داره چیز پخته نکرده باشه. و هموطنان عزیز، امروز ما و شما مهمان کسی که هستیم یک هنرمند هست، یک هنردوست هست. ما مهمان ها جایی که میریم میزبان خود یکان دفعه دیگان توصیف میکنیم. او یعنی او به حساب توصیف بود، یعنی حقیقت خانه بود. نه شوخی کردم، البته که حقیقت است. میگه هرچی از دوست میرسد نکوست. در این آغاز اگر بر ما بگوین که تئاتر چی است و چرا است؟ تئاتر اگر بگوین مادر است، رفیق است، راهنماز، به خیلی مشتبه نخواد کردیم. خصوصا در یک مملکتی که 20 چند سال جنگ بوده، شما باور بکنین مجیب جان که من پیش از شما گفتم که راهنماس مادر از بغم و درد و همه چیز، یعنی جامعه خود میرسه، از خود جامعه میگیره، تقدیم به خود جامعه میکنه. اینو ببینین، مسئله کتاب است، مسئله مواد مخدر است، مسئله بسیار موضوع های دیگه است که مسئله ماین است، مسئله صحت مادر است. اینا با نوشته مردم متوجه زیاد نمیشه، اما اگر زنده میاین کار میکنه روی استیج میاین و او هیچ وقت فراموش مردم. گلمکیشا جان، دیگر رو شما رایش میکنین، باز شما رو کیا رایش میکنه؟ من خودم خودم خود آرش میکنم. حالا دکتر کی به دوای خود خودش جور میشه؟ ولی باز به چیز ما آرایش دیگر را قدر، البته هر کس اما با نظر خود میخواه آرایش بکنه. خب اگر کدام روز میخواستین آرایش بسیار متفاوت بکنین، بسیار نمونه معلوم شوین، پیش نیمت برین یک رقم رسامی میکنه. نه نه، حاجت به این نیست که پیش نیمت جان ما برم. ای تو آرایشگاه هست اینجا که یک چیز در شکل عقی خود داخل میشین، وقتی که میبراین بابا بازره. شخصا شما چی وقت به تئاتر رو آوردین؟ والا
اگر ما بگویم امکان داره که ما یقین دارم به حساب سن سال یعنی جوان ها سر مادر سر کسایی که سنشون بالاست اعتماد و اعتبار میکنه که اگر ما چیزی که بگویم میتونه، اما ما گفتیم که همه چیز ما به حساب مستند برات اونو جی بارین ببینین عکسه شما میفهمین که ما چند سال داشتم و چی وقت ما به تئاتر فعالیت شروع کردیم که عکس ها برای خودت واضح همه چیز میگه. او عکس های من امروی شما صحبت خود کرده. من فکر میکنم که شاید در یک عکس 18 ساله باشی. نه 18 هنوز نشده بودم. هنوز 18 نشده بودم. خانم گلمکشو نمایشات جالب شما کدام ها بوده؟ نمایش جالب من اگرچه که همه نمایشنامه‌ای که ما کار کردیم بسیار ازش خوشحال هستم، موفقیت های بسیار زیاد در به دست آوردیم، اما هیچ وقت یادم نمیره نمایشنامه خوشو. بله خوشو نمایشنامه بود که از خودم یعنی اعلیحضرت زایرشاه با فامیل خود با همه آمدن و به کابلنداری روسی وقت بسیار هنرمند تشویق میشد و ما این نمایشنامه ما تقریبا 3 ماه 4 ماه دوام کرد که حتی شما باور بکنید که سینمادارا قلمقالشان برآمده بود که به نام خدا بس کنید که ما دیگه فیلم ما را کس نمیبینه. خانم گلمکشا شما نقش خوشو رو داشتین یا چطور؟ جان ده وقتی که من بسیار جوان بودم. این اینجا میبینیم که ما به نیمه یعنی زینای تخت خوشو شیشتیم و بخاطر از این کور زیادتر آزار داده باشم چرای خوشو بود که خانم سابق یعنی آرس سابقی خود از خانه کشیده. خب بیا خیر باشم دوستان، زمان خوشی مروز بود. بازی در تئاتر در زندگی شخصی شما آیا کدام تأثیرات داشته؟ مجیب جان خود زندگی فامیلی یا بیرونی همگیش تئاتر است. شما از بیرون از زندگی مردم شما سوژه میگیرین، شما میارین پیاده میکنین روی استیج چونانچه که ما میکار کردیم. پس سال شما خوب تیره از گپ خانه رو در بیرون میبرین از بیرون در خانه میرین. ما دیگه در مورد زندگی شخصی خود چیز نمیگم براتون، اگر نیورم یک نمایش خواهد ساخته. بله بله ای باید هم به حساب مثبتش هم به حساب منفیش نول منفی ما شکل نشانی میتیم که باید مردم اثر کنن دیگه. در این آرایشگاه کشور ما آیا آرایش میکنن یا ای که آدم بابا و میزاده؟ ولی بابا و ساختن از طرف عرب آمده اینجا. شوهر منتظر خانم خود بود که خانمش رفته بود آرایشگاه. خانم که برآمد بچهش گفت که بابا بابا او کیست؟ گفت چرا نمیشناسی مادر؟ گفت نه مادر نه بابا او. دوستان اگر در خانه به نظر من اگر کسی رفت آرایشگاه باز برش بگوین که از اون طرف برای یک چند ساعت نبیه تا که روی خود نشوی روی خود که شد بگو باز بیه که دیگه برنگه من مجیب جان راستی واقعا ما آرایشگرهای بسیار بسیار خوبم داریم که متوجه میشه و روسی بسیار زیبا و بسیار ظریف آرایش میکنن که خوش آدم زحمت خود میکشن زیاد. خب البته امکان داره که ای بابا ساختن و طرف خود مشتری باشه که بگه غلیظ. بعضی وقتا در کنار تئاتر کلمه سینما هم ذکر میشه. تئاتر هنر اول است و سینما هفتم.
خب همه گیش هنرمند است، هنرمند ها کار میکنه و تئاتر و به سینما، اما فرقش ای که ما میتونیم مثال یک فیلم میسازیم، چندین بار خراب میشه، فردن اشتباه میشه با کلمات، به حساب حرکت، به حساب لایت یا ساوند، اینا چندین تیک میگیریم، توته میگیریم فیلمه میگیریم، اما تئاتر شده نمیتونه. تئاتر مجبور مکلف است که تمام رول خود، تمام نقشی که برجسته شده باید تو رو افز بکنه و روی استیج بیایه. اگر یک کلمه شه اشتباه میکنه، شما باور بکنه که تمام اونمو نمایشنامه برهم میخوره. آیا گاهی شده که در جریان نمایش یک دفعه دیالوگ یادتان بره؟ والا ات شده، منتها جالبه، بسیار جالب که برام بود. امی بازم میایم از نمایشنامه سابقه که خوشو بسیار ظالم بوده، یک آرس فرار دادن و ما را که ما آمدیم، اگر هرچی که یعنی ظاهری به حساب عروسش هستم، اون نمیفهمه که عروسش نیستم. من میایم روی استیج صبح کی دیگه که این یک تخت داره، این چلم میکشه وقت و بالای سر از این من استاد میشم، یک خوشوی بسیار خشن و ما امرای اشپلاق میدانم و سپورت میکنم. این بار ختم میشه در یک سلوه سل کرد، امی اشپلاق من شد. دوستان در نمایش زنده تئاتر بسیار مشکل است، اگر بازیگر دیالوگ فراموش کنه اونجا تو نیست که کامرا رو بگویی کرد برادر باش که من دیالوگ خود اثر بخونم. نمایش زنده است، تماشاچی هم ششته و نمول لحظه باید یک چاره کنیم. بله حالا من دیگه چی کردم برازی که خب البته کلام نبود، مسئله آواز اشپلاق بود، آخه مجبور با مذرد میومد خوشو سینما سل که خنده پخ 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 خنده کرد. بیننده های عزیز برنامه مهمانیار، خانواده خانم گلمکیشا در مجموع بیشترینشان هنرمند هستند که از جمله میشه که مرحوم نصرت پارسا را نام گرفت که با خانم گلمکیشا خویشاوندی داره. من افتخار میکنم که یاد کنم بگویم که من خالی نصرت پارسا هستم، اما اسادت نصرت مرا از مدور ساخت. خانم گلمکیشا در می آخر قسمی که چهار طرف آوازه افتیده، همه ای فکر میکنه که امی خانم ها و دخترای ای عصر در افغانستان بسیار تنبلشو هستند و اصلا لیاقت بازی کردن در سینما و تئاتر ندارند. شما در این مورد چه فکر میکنید؟ والا پیشتر شما سه مسلک مرا گفتین که یکیش هم آخر امی مسئله آرایشگاه یا آرایشگری بود. ما که میبینم امی مشتری هایی که میاین نام خدا همه کشان هنرمندان هستن، بازیگر هستن. ما اتر در وجودشان اتر یک چیز ندیدیم که آدم باید که بلا بسیار خشک و خسته و اینا، بسیار بشاش و یک سبک مثل ستارای سینما. بله اگر راسته بگیم خانم گلمکیشا، من ایگه پر شوخی کردم، قصدن خواستم که همی دخترها و زنها را سر غیرت بیارم که بیاین به سینما، به تئاتر و سهم بگیرن. ولی ما در 7 سال از هر کدامش خواهش کردم، آمدن چند وقت اما بازم از طرف فامیل ممانعت شدن. من خودم میفهم بسیار زیاد طبقه اوناست، یعنی آمادی ازی هستن که بیان به تئاتر و سینما کار بکنن، بسیار علاقه دارن، بسیار هنرمندا رو دوست دارن، اما ای که اجازه ندارن. حتی امیال یک دختری که کار میکنه به آرایشگاه، من اصلا خودم کار آرایشگری نمیکنم مقدر زیاد، منتها میخوایم که اونا رو برسانم. من میبینم که بعضشان بسواد هستن، ایت درس نخواندن، جوان زیبا و آدم فکر میکنه که این حتما این سنش 11-12 اگر وقت کمرانی صحبت میکنه که نام خودنی شک کردن میتنه بی سواد است که روزی واقعا آدم بسیار زیاد رنج میبره. و من از فامیلا خواهش میکنم که به زندگی اولادتون بازی نکنین، بانین که درس بخونن، اونا هم آرزو دارن، آرزو از اونا رو بانین که برآورده شد. بعضی از عروس ها وقتی که
به سالن زیبایی به خاطر آرایش کردن میان، یگان تویشون خوب نور میگشه و بعض توی زونا وقتی که آرایش میشن به جایی که مقبول شوند برعکس اثر میکنه. اما که به پسر شماست، یکی پسر ابتر خفیف و مقبول میخواه، دیگه که اگر زیادتر قوی چیز بخواه غلیظ به بی شکل تبدیل میشه. دوستا می آرایش هم هر کس خوب نمیگه، یگان کسا رو به میروش خوب میشنه. دوستا فرشته جان یک آرایشگر جوان هستن. فرشته جان به نظر شما دختر خانم های جوان و مجرد باید چگونه آرایش کنن؟ آرایش ساده کنن، خاطر که آرایش غلیظ به خانم های شهردار است یا متلمین خوب بیخی باید آرایش غلیظ نکنن، ساده کنن، از لبسینه سرخ چیزا استفاده نکنن تا که بیتونن ساده باشن. خانم گلمکیشا، شما عضو بورد پلیسی وزارت اطلاعات فرهنگ هم هستین. این بخش نو تاسیس است. البته ما روش کار میکنیم. در به حساب آیندیش گفتم میتونم. فعلا ما شروع نکردیم. یک گروپ است که باید این مکمل شود. مکمل شود باز بود از او ما میتونیم که به سوال شما جواب بکنیم. و خانم گلمکیشا، آیا باز در مقابل رسانه ها همی بورد پلیسی تصمیم میگیره؟ مولد داره در حساب نه تنها رسانه ها، در هر حساب زندگی در امو بورد یکمه که باز لازم ها رو بکنین. دوسته عزیز، آقای مجید قیاسی بازیگر تئاتر و همچنان در سریال رازای این خانه هم یک نقش بسیار خوب داره و مهمی که شوهر خانم گلمکیشا قیاسی هستند. آقای قیاسی، همینقدر مصروفیتی که خانم گلمکیشا داره، آیا من حیث خانم و خانه به شما هم رسیدگی کردن میتونه یا خیر؟ بله ها، چرا نه. خدا بیشتر موفق میبینین یا ای که خانمتانه، خانم گلمکیشا؟ خب اگه ما بگویم که ما خود موفق میبینم، اونا متاثر میشن. اگه بگویم که اونا موافق هستن، ما متاثر میشیم، اما واقعا اونا موافق هستن. برزی که اونا یک سابقه طولانی دارن. خب ما هم سابقه طولانی دارم. ما در کورس آرت دراماتیک یک جای درس خوندیم. بعد از او خب ما هم نقشای را بازی کردیم. اما اونا راستی واقعا موافق هستن. دوستا، وقتی که زن و شوهر هم مسلک باشن، در اون صورت واضح است که 100% رقابت بینشان ایجاد میشه و زیادتر اوقات در این قسم حالت باز خانم زن شوهر برنده می باشه. قصدن همی شوهر برش می بازه. نه خیر، مجید جان موضوع نیست. از وقت نگذاریم، واقعا اینا عشق به تئاتر دارن. بیشتر شوهرتون شما رو ناز میتین یا ای که شما اونا رو ناز میتین؟ ولو اردیم و یک برابر. خب قندولکا، خاله گلمکیشا جان همسایی تان هسته؟ بله، خاله گلمکیشا جان بسیار زن خوب هستن و همراه ما همسایداری خوب دارن و رفت آمد و فامیلی خوب هم دارن. من کدام چاکلیت دادید که یه پار میزنی؟ نه. بابا امروز چیزو یا اینجا آمدن گلمکیشا جان؟ راستی که ما بسیار روزیستم از همسایه بودن با اینا. برازی که فامیلی بسیار شریف و رسیده، پدرشان نظر محمد خان دکتر هستن و مادرشان هم استاد هستن و مکتب درس میتن. اولاد بسیار سالم اینا تربیه کردن که همه کشان همه بسیار زیاد دوست دارم و از خود خواری تفلو مولی میشم و عدب بودن از اینا را و به حساب نظافت باعث دوانی بسیار خوب هم هستن و فوتبالر بسیار خوب هم هستن و بسیار معدب هستن. بسیار ما روزیستم از ایشان. همچنان خبر شدن که من میمان دارم، میمان های مرا خواستم که استقبال بکنن. من تشکر میکنم از ایشان.
دوستا امیل از ما یک نمایش تئاتر بازی میکنیم که من نقش یک مهمان دارم و گلمکیشا جان نقش میزبان داره. با خدا بچین بسیار هوشیار هستی. خب کنیم بخیزم که بگویم که شما بگیرین بازم چیزای خوب خوبه. اگر چی خوش بده دو چیز هست تشکر یک جان شما زن ما فهمیدیم نمایش هست دیگه حالا اجرا میشه. اگر نمایش هست شما میمان هستین میمان عزیز من بسیار زیاد ببخشی برای اینکه ما نتونستیم چیزی که دلم میخواست براتون تهیه بکنم. خیر دیگه کم ما و کرم شما تشکر. قربانت خواهم. اول شروع میکنیم از ماهی درست؟ ما نسبت به ماهی زیاد طرفدار اینی غذایی که شما پخته کردین و دست پخت خودتان هست بسیار زیاد هستم. بخاطر گی بر ما جدیدی هست دیگر خودت میفهم کارت ما خودم میگیرم سر بایدان میمون نوازی خود گفتیم اول اینال خودت میفهم کارت هر که خودش بگیره سر بچه می تعرف نباشه که بودش هشته مکم میشه یه غوری که هست بخاطر از نمیزنی ترالایده لایده نیست چند غوری اینه می که هر چی که اشتیاه باشه اونم قدر بگیره خوب انتون سر بسم الله الرحمن الرحیم گلمکیشا جان در همی آخر من بسیار کوشش میکنم که غذا کم بخورم که وزن خود کنترل کنم و باز میمونی که میرم باز مثل شما دوستا تعرف میکنن مجبور هستیم بخوریم. نه والا نه جوانا باید زیادتر نان بخورن برای اینکه وجودشان تقاضا زیر میکنه. یه روز میمون نمی باشن در هفته یک دفعه میمون میشه. هفته یک دفعه خواهد یک هفته رو میخورن. دوستا هم اگیتون بگیرین من یک عادت دارم جایی که مهمان میرم میخوایم با صاحب خانه با میزبان یک جوی امیل لقمه اول خدا بالا کنم اصلا افغان خودت هستی دیگه افغان مسلمان امگی علاقه من شده دی خصوصا دی وقتایی که پروگرام شما بسیار بیننده داره علاقه مند های بسیار زیاد داره و خودت هم از نیامه جان بسیار زیاد یاد میکنی ایتو نمیشه که بعد از این خودت کمره رو بگیری به نیامه جان وظیفه خودت انجام بده که مردم با نیامه جان هم شناخت پیدا کنه ببینن بشناسن میشه که چیریش بر مردم قصه کنی چی تقن خواهر دارن نیامه جان براسی والا چیریش خود بخی از توصیف بالاتر است جوان بسیار رشید و جوان بسیار فعال جوان که واقعا مسلکش و کسب و کارش یک ماچون بسیار کم است که میبینمش اما میزه بهش بسیار زیاد مونتا دوستان خبرتون میگم که به من هم میرسه خب بازی را یک پروگرام دیگه تانم اگر ما تصادفا در اوج مهمان شدم باز من قضاوت میکنم چون دفعه اول است نمیشه دیگه قضاوت باز دفعه دوم حتما قضاوت خواهد کردم شما استاد که نیستین گاب میتونه زیاده تو سر نه شیخی بود استاد محترم خواهش میکنم استادا همیشه زیاد گپ میدن نگه گفتم میشه گفتم که آقای مسکینیان دیگه پس از امیال مشتی مشاگر دزن نیستی خنده زمان بنده بسم الله الرحمن الرحیم بسم الله الرحمن الرحیم بسم الله الرحمن الرحیم که طاقت قلاش شده